به نام خدا. سلام. با قسمت سی و دوم از آموزش زبان جاوا در خدمتتون هستیم. این قسمت میخوایم قسمت بعدی احتمالاً میخوایم با چیزایی که تا الان از گرایی گفتیم یه چند تا کلاس بسازیم که چیزایی که یاد گرفتیم خوب جا بیفته، بعد بریم ادامه مباحث. خب الان فرض کنید که ما میخوایم یه پیام رسانی بسازیم، خب، و به یه آبجکتی نیاز داریم به اسم پیام، مسیج باشه، که در واقع چی میگن توی کد ما در واقع پیام و برامون چی میگن کلمه‌شو پیدا نمی‌کنم، نماینده یک شیء پیام باشه یه جورایی تو برنامه‌مون. که خب ادامه نمیدم کلاسمون که خب مسیج هستش. اینو ببندم. خب اول بریم فیلداش، یه دونه پرایوت که قبلا گفتیم چرا، یه دونه پرایوت استرینگ میخوایم که خود پیاممون باشه. بعد یه دونه چیز میخوایم، یه دونه تایم میخوایم، جاوا دات اسکیول نه، تایم میخوایم که ببینیم چه زمان این پیام فرستاده شده. خب ما الان مثلا خب نمیدونیم تایم تو جاوا چجوریه. خب مرورگر رو باز میکنیم، اینجا بزنم out. خب بریم اینجا. این سرچ کردن خوبه که یاد بگیرید. خب یعنی یعنی یه چیزای پایه رو باید یاد بگیرید از یه زبان، بقیهش دیگه توی پروژه و اینا سرچ میکنید و چیزای اضافه رو یاد میگیرید. مثلا تک تک چیزای جاوا رو بخواید یاد بگیرید هیچ وقت تمام نمیشه. چی میگه؟ خب مثلا اینجا چند تا لایبرری به ما گفته، جاوا دات تایم لوکال تایم، کد نمونه هم همونطور که میبینید برامون گذاشته. من میخوام ببینم که کدوم تاریخ و ساعت با همه، چون اون بیشتر به درد. خب اینو من میپسندم که خروجیش اینجوریه که جاوا تایم لوکال دیت تایم. خب من اینجا هم تایم اما باید نوش بگم دیت تایم. خب خودش ایمپورت کرد تایمشه. بعد یه دونه سندرش رو میخوایم که کینو فرستاده. بعد پرایوت استرینگ ریسیور هم میخوایم، کسی که دریافتش کرده. یه دونه پرایوت استرینگ چیز میخوایم، استرینگ نه، یه دونه از نوع خودش میخوایم، از نوع خود همین کلاس، که چی؟ که به ما بگی که مثلا وقتا دیدید یه پیامی رو ریپلای میکنید که بگیم این به کدوم پیام ریپلای شد. می نویسم که خب دیگه چی میخوایم واسه یه پیام؟ چیا میتونه داشته باشه؟ میتونه عکس و اینا هم باشه، ولی خب چون هنوز کار با فایل و اینا رو نخوندیم یکم هندل کردنش سخت شده. میتونه یه پیام یه عکس هم داشته باشه یا یه وایس هم باشه، ولی خب اینجا بیشتر منظور ما پیام متنیه. خب اینم از این.
بریم واسهش کانستراکتور بسید. استرینگ مسیج رو که باید بگیریم. اینه. لوکال تایم رو نمیخوایم، خودمون ست میکنیم، یعنی با تایم الان ستش میکنیم، نمیخواد کاربر یعنی توی کد ورودی داده بشه. این چی میگم، توی کانستراکتور با تایم الان سیستممون لپتاپمون ست. خب سندرش رو که باید بگیریم، ای خدا نفتاد روش. استرینگ سندر رو میخوایم، استرینگ رو هم میخوایم. خب من ریپلای تو رو نمیذارم. خب دیس مسیج که معلومه، لوکال تایم هم باید همین الان رو به ما میده، تایم همین الان سیستم رو میده. سندر هم میذاریم، ریسیور هم میذاریم. خب چیز رو نداشتیم، ریپلای تو این هم میذاریم نال. اوکی، حالا میرم که کانستراکتور دیگه میسازم. این یکی کانستراکتور، این یکی همه اینا رو داره. ریسیور رو نداره. خب ولی مسیج ریپلای تو رو داره. خب الان میگم چی میشه. این اینجا، این چرا داره به من اینو میگه؟ مشکلی پیش اومده. آها اینجا. خب این دیس دات مسیج که مساوی مسیج لوکال تایم باید الان باشه، سندر باید این باشه. اینجا نگاه کنید ما واسه مسیج بعدن یه دونه چیز میذاریم، سندرش و گترش رو میذاریم. خب و وقتی بذاریم دیگه نمیخواد بگیم به کی داره این پیام فرستاده میشه دیگه. وقتی پیام ریپلای شده رو داریم پس میتونیم بگیم گیرندش چیه. حالا بحث پیش میاد که مثلا این پیام توی یک گروه باشه که مثلا به یک گروه فرستاده شده و اینا. ما داریم خیلی ساده پیاده سازی میکنیم در حد تمرین دیگه. برای چون این کار کردم که ببینید نوعهای مختلف کانستراکتور که میشه واسه یک کلاس ساخت چجوری. بعد ریپلای تو هم که ست میکنیم و ببین همه چی ست شد. مسیج تایم، سندر، ریسیور، همه چی ست شد. خب بریم اینجا سترز ها رو داشته باشیم. یه دونه مسیج رو میشه ست کرد. خب من به جای ست ادیت بذارم. دیگه توی ادیت هم نمیشه گذاشت. من اسمش بذارم متد ستر نباشه. ترجیح میدم اسمم مفهومش بهتر باشه. خب اینجوری که مسیجمون رو بتونیم ادیت کنیم. بعد کنستراکتور فیلدا و متد. خب دیگه چی میخوایم؟ که ترز رو بزنم. مسیج رو میخوایم داشته باشیم طبیعتاً. خب بعد میخوایم ببینیم یه پیامو کی فرستادیم. بعد سندرش هم میخوایم داشته باشیم. دیگه چیاش لازمه؟ پیام به کی بوده رو میخوایم بگیریم. تقریبا این مثالمون همه فیلداشو نیاز داریم که
گترش باشه. خب اینم از گترامون. دیگه چی فکر کنم چی داره میگه؟ رینیم کنم. خب هم برای اینکه این بهمون گیر نده، ارور نیست این مثلا این قواعد نانوشته است. خب بعد بریم مین. خب اینجا هم که مین رو داریم. خب یه دونه بسازیم ازش، یه دونه مسیج چی نیم مسیج. خب اینو پاک کنم چون سشناشو میخوام که نمیذاره بیاد. خب الان ببینید دوتا کانستراکتورمون رو واسه ما آورده. خب من حالا اولی رو میزنم، یه دونه با اولی بسازیم. مسیجش رو بذاریم خب مثلا، بعد سندرش رو بذاریم مثلا یوزر 1. اینو نمیخواستم. یوزر 2، ریسیورش هم یوزر 2 باشه. بعد بریم یه چند تا چیزو ازش بررسی کنیم چی شده است. خب یه دونه مسیجش رو گت کنیم، یه دونه گت تایم. خب دیگه اون که خودش تو کانستراکتور ست کردیم، ریپلای تو. این یه ران بگیرم. خب بیارم بالاتر. خب سلام خوبی که زوم کنم. سلام خوبی که چیز بود، خود پیاممون بود. بعد اینم که میبینید تاریخ امروزه 7/8/2021، ساعت هم که 8:37 صبح و اینم کنم ثانیش، اشار ثانیش. و ریپلای تون هم که نال داد، چون از این کانستراکتور استفاده کردیم الان که اینو نال. خب حالا بریم یه پیام ریپلای بهمون بسازیم. خب نه اینو بگیم خب سندرش این بشه یوزر 2، اما ریپلای بشه به این. خب بیایم واسه اینم اینا رو پرینت کنیم. تایمش رو میخوام، ریپلای تو رو میخوام، یه دونه چیزم میخوام، get reply to dot
چیکار کردم؟ میگم این پیام 2 ریپلای شده به کدوم پیام؟ سندر اون پیام رو بده، یعنی باید به ما یوزر 1 بده. خب البته این get reply to الان چیزی واسه ما درست حسابی چاپ نمیکنه، اینو کلا باشه ران بگیریم. خب این که مال پیام قبلی است، پاک کنم یه بار دیگه. خب این که مال پیام قبلی است، زوم کنم. خب این که مال پیام قبلی است با هم دیدیم اینا. بعد اینو پیام، چون هر دفعه که ران میکنم همون موقع ست میکنه. اینا الان تایماشون یکیه، البته اگه ببینید تو اعشار ثانیهش با هم فرق داره. خب این از پیام اول. پیام دوم اینه مسیج اد ساینین، این آدرسش توی رمه یه جورایی که میگفتم چیز درست حسابی چاپ نمیکنه، ولی اگه نگاه کنید به یوزر 1 زده که ریپلای شده این پیام. خب اینجا ما ریسیورش رو نزده بودیم کیه، ولی چون از این کانستراکتور استفاده کردیم دیگه خودش اینجا ست کرده. بریم یه دونه اینم بگیریم، چیزا get reply to get message ران بگیرم. خب الان اگه نگاه کنید این که دوباره پیام اول کاریش نداریم، نال اینم کاری نداریم. پیام دوم ممنون تو خوبی، تایمش اینه که آدرسش هیچی، به یوزر 1 بوده که پیام یوزر 1 هم سلام خوبی. گرایی کلا توی برنامه نویسی اینجوری میشه، یعنی شما نمیخواید یه پروژه ای رو بزنید، بعد اون پروژه رو اول میایید فکر میکنید، میبینید چه آبجکت هایی نیاز دارید، آبجکت ها رو دونه دونه پیاده سازی میکنید، بعد میشین توی کلاس مینی این آبجکت ها میان کنار هم و با هم دیگه کار میکنن و برنامه خیلی راحت میشه. الان فرض کنید مثلا اگه میخواستم با گرایی نزنم، بعد واسه هر کدوم اینا میومدم تک تک فیلدها رو خودم درست میگردم، مقدار میدادم، ولی الان با گرایی چقدر راحت و خوب رفتیم جلو. خب اینم از این مثالمون. تا جلسه بعدی فعلا خدا نگهدار.